بیایید بیایید که گلزار دمیده، برزمید که دیدار رسیده، برزمید که دیدار رسیده. جامعه ابوبکر درخشان، مهمانان مایان ز هر جا رسیده، مهمانان مایان ز هر جا رسیده، مهمانان مایان ز هر جا رسیده. مهدی علم و عرفان این مدرسه ایمان، چو گلها به بستان از نعمت یزدان، چو گلها به بستان از نعمت یزدان، چو گلها به بستان از نعمت یزدان. فیوزات شاهید به ملکی مایان، از نسیم عرفان عالمان شمیده، از نسیم عرفان عالمان شمیده. بیایید بیایید که گلزار دمیده، برزمید که دیدار رسیده، برزمید که دیدار رسیده. جامعه ابوبکر درخشان، مهمانان مایان ز هر جا رسیده، مهمانان مایان ز هر جا رسیده، مهمانان مایان ز هر جا رسیده. هست الفاف الله برای این محفل، همچو جامعه ما مهیا به خدمت، همچو جامعه ما مهیا به خدمت. والله خدمتشان بگوییم به فرحت، وارثانش بینید پیوسته رسیده، وارثانش بینید پیوسته رسیده، وارثانش بینید پیوسته رسیده. قلوبی عزیزان سرشار از محبت، فیروزان و خرم نشانی صداقت، فیروزان و خرم نشانی صداقت. انجمن مایان حسن نماد وحدت، افتخار افغان معیاری شرافت، افتخار افغان معیاری شرافت. رؤارت عزیزان این نهاد را دیده، برزمید که دیدار رسیده، برزمید که دیدار رسیده، برزمید که دیدار رسیده. عاشقان عرفان صاحبان یزدان، آفرین به اخلاص هم عزمی پاکدان، آفرین به اخلاص هم عزمی پاکدان، آفرین به اخلاص هم عزمی پاکدان. در این عصر حاضر کافران پریشان، در چهار و اطراف همیشه
سرگردان، در چهار و اطراف همیشه سرگردان، در چهار و اطراف همیشه سرگردان. خون دل می خورد همچو ما را دیده، برزمید که دیدار رسیده، برزمید که دیدار رسیده، برزمید که دیدار رسیده. جوانی موفق قاری فاق رحمت، خدمتت به محفل هست نماد و شایان، خدمتت به محفل هست نماد و شایان. لبش با تبسم همیشه هست یاران، یا رب تا این گردان خدمتی این جوان، تا این گردان خدمتی این جوان. قاری سنت الله حنیفی تخلص، گردید خدمتشان برای انجمن، گردید خدمتشان برای انجمن. نوجوان واحد قاری شریف الله، بودی خدمت یاری از رضای سبحان، بود خدمت یاری از رضای سبحان. محترم عابد امیر معاویه، سرکلان به محفل چو بلبل به بستان، سرکلان به محفل چو بلبل به بستان، سرکلان به محفل چو بلبل به بستان. سعدی مسرور از عالمان را دیده، برزمید که دیدار رسیده، برزمید که گلزار دمیده، برزمید که گلزار دمیده. این ترنم زیبا با آواز القاری ابو یحیی السعدی در خدمت شما.